من بهتون نگفتم. من بعضی روزا ایام عید میرفتم فال میفروختم در حافظی و سعدی. در حافظی خیلی خارجی دیده بودم. خب نمیفهمیدم، من که سواد نداشتم و نمیدونستم از کجا باید شروع کنم. همین الان تو کشورمون خیلی ها میخوان یه فعالیت، یه شغل شروع کنن، نمیدونن استارت باید کجا بزنن. ولی چون دیده بودم خارجی رفتم در حافظیه. خب من که انگلیسی بلد نبودم، به لیدرها میگفتم هیا میکردن آبی اور دنبال کارت، آبی اور دنبال کارت. 3-4 گروه اومد، هیچ کی معلوم نذاشت. تو اینکه بلیط میفروخت صدام زد، گفت چیکار میکنی؟ گفتم ولی داستان براش گفتم. گفت اینکه توریست ایرزا تو شیراز کمه. تو اصفهان یه فستیواله، اگه دوست داری کار بکنی جذب کنی برو اونجا کارتو بکن. اولین اتوبوس رفتم اصفهان، 11 شب رسیدم اصفهان، 11 تا صبح نخوابیدم. خیلی عشق داشتم. روز شد خارجی ها اومدن، باز با لیدرها گفتم هیام کردن. همش فکر کردم اینا آدمای حسودی ان یا بدن نمیتونن، چرا حرفمو گوش نمیکنن. یه پیرمردی من صدا زد، راننده اتوبوس خارجی ها بود. گفت چی میخوای بگی؟ داستانمو گفتم میخوام توریست ببرم تو خونم، دلم میخواد کارو شروع کنم. گفت پسر جون تو اگه میخوای توریست ببری این راهش نیست. توریست اینجوری نیست که تو بلند شی تو ایران هر توریستی دیدی بیا خونه من. توریست با یه برنامه میاد تو ایران، آیتینری پروگرام داره. توریست آژانس میاره تو ایران. روکت به 33 پال یا آژانسی بود به نام دنیای پرواز. رفتم یه مدیر، فهمیدم سلسله مراتب دارم، ولی مدیر عاملی به نام بخشیان بود، یه مدیر عامل تهرونی هم پهلوش بود. من رفتم اونجا داستان گفتم. این بنده خدا گفتن ما تو راست میگی، ما ابیانمون یه روستا داریم که خارجی‌ها روستا رو دوست می‌دارن. احتمالاً زندگی تو و روستایی تو یه چیزی داشته که اون دو تا تعریف کردن و اینا اینقدر خوشحال شدن که یه جو پولی دادن به تو. چون هم نوشته بودن ما مثل یک مسافر اومدیم، مثل یک شاه روستا رو ترک کردیم. احترامی که بهشون خیلی گذاشته بودیم اونم نشونشون دادم. گفتن راش این نیست. اگه بخوای ما برات توریست بیاریم، اگه بخوای تو آیتینری بذاریم، باید اول من و این دوستمو یه ماشین لوکس بگیری، ما ببری، رایگان به ما غذا بدی، دیگه که اونا بردی قالی و نون و اینا رو دیدن ببینیم، دیتو ببینیم، بعد سوغات بوونات گردو کشمیشه که به ما باید مفتی بدی. وای خب من هیچی از تجارت نمیدونستم، سر درایی گیر افتادم. خدا میدونه خیلی سخت بود. یه را به قول خارجی ها ماجیکال مانی، یه را ماجیکال بیزینس. نمیفهمیدم پول جادویی که گیرم اومده بره اولین بار تو زندگیم لازم بهتره یا یه بیزینس جادویی. دیگه دل زدم و توکل تصمیم گرفتم، گفتم بیزینس بهتره، شغل جادویی بهتره. و ریکس کردم و این آقایون رو آوردم. آقایون رو آوردیم، دیدن، رفتن. یه ماه شد توریست نیومد، 2 ماه شد نیومد، 3 تومنم دخل مغازم خرج کردم. غیر از اونها 2 تا دیگه هم از تهران آورده بودم رفته بودم. بعد از دخل مغازم اینا 2-3 تومن رفت. اینجوری که آدمه. بعد بعضی وقتا مثلا یه خود دیدی تو خونه یه بعض کوچیکی با خانم‌ها میشد، خانمم گفت خدا یه بار انسان میبینه، در خدا رو یه بار باز میشه. یه پول جادویی برام اومد، تو کلیش تو کم اسمونیا رفت. خب من برای که کم نیارم، چون من گفتم هیچ ایمان نداشتم به خدایی که انا بهش ایمان دارم. الکی مثل خیلیایی که میگن خدا بزرگه، میگفتن خدا بزرگه، یعنی فقط زبونی میگفتم برای که کم نیارم. درست میشه. تا اینکه بعد 6 ماه یه مسافر زنگ زدن و یه کانادایی به من دادن. کانادایی رفت زنگ زدن 2 تا فرانسوی اومد، اونا رفت زنگ زدن 3 تا اومد. پوله که گیرم اومد فکر کردم اولین پول چیکار کنم؟ آب ببرم برای دستشویی، چون همش سختم بود، دبه او کنم بذارم پشت پرده دستشویی، همش میگفتن دستشویی او کم نیا. اولین کار آب بردم، دومین کار برق بردم، نخوام برم شمع روشن کنم تو توالت ببینم خاموش بشه نمیشه. بعد در گذاشتم. بعد از که در گذاشتم دیگه آشپزخونه ساختم. بعدش گاز خریدیم، فلاکس خریدیم. یعنی با پولی که گیرم میاد نیازامو برطرف میکردم. چه نیازی اولویت داره. اکثرا من دیدم مردم وقتی اینجور اتفاقی میفته توقع به نوع توقعی از خداوند میخوان. خدا یا برف دادی به یه جو، بادی دادی با ما، چرا عذاب برای ما اومده؟ ولی من تغییر کردم. این عذاب نیست، این رحمت خداست. ما هیچ وقت نباید از خداوند بخوایم چرا عذاب دادی ما فقط وظیفمون به عنوان یه بنده خوب خدا بگیم شاکریم. شکر. خب خدا که دیشب اون باد و طوفانی که دیشب اومد، خالق اون باد و طوفان خداست، خالق منم خداست. خدا من بنده رو به عنوان اشرف مخلوقات جهان آفریده، پس به من هوش داده، تفکر داده، اراده داده. خب
خراب شده میسازمش، از اول بهتر از قبلش خواهم ساخت. و شما خواهید دید که ایمان وقتی به خدا باشه هر چیزی که بیاد میگه خدایا شکر. و یا ظرف 2 سال دیدیم یه اتاق اضافه هم داریم دیگه، نمیخواد خارجی که میاد خودمون بریم تو کف مغازه بخوابیم. یه اتاق داشتیم، یه حموم داشتیم، آشپزخونه کوچیک داشتیم و لوازمی که بتونیم مهمونداری قشنگ بکنیم، یعنی پخت پز کنیم، غذا درست کنیم. تا اینکه دیگه یه مشکلی تو روستا برامون پیش اومد بعد 2 سال. بعد 2 سال خیلی توریست میومده میرفت، لباساشون رنگی بود و روستامون روستای مذهبی بود کوچیک. دیگه یه روز شیشه‌های مغازه دیدیم شکستن، شب مردم با سنگ زدن شکونده بودن. یه روز خونمون رو آتش زدن. ما فکر می‌کردیم اینجا غریبیم، خب مردم حسودن، نمیتونن ببینن یه خارجی میاد میره. و دیدی که تو کشور ما هر کی یه کاری شروع میکنه وقتی به یه مشکلی میرسه سری دنبال مقصر میگرده و ما هم همین موقع اینجوری بودم، سری دنبال مقصر گشتم که مردم حسودن، بدن، نمیتونن و من باید مثلا کوچ کنم برگردم شیراز. همین جوری بود که یه سر یه بحث الکی دعوامون شد با مردم. من خیلی اذیت نمی‌کردم، همیشه سرم پایین بود، سرم تو کار خودم بود، ولی اونا دومون بونه بودن. ما کتک زدن، یکی با زنجیر، یکی با چوب. و ما قبل از که کوچ کنیم به شیراز شکایت نامه نوشتیم که کی زنجیرمون زده، کی چوب زده، که تحقیق کنیم کی بوده کی نبوده، که صبح بریم پاسگاه شکایت کنیم، بعدش دیگه بار کنیم بریم شهر، برگردیم شهر خودمون شیراز. شب همینجوری که فکر می‌کردم، همش فکر می‌کردم هر تقصیر حسادت مردمه. یاد اومد من زمان ایام عید که یا زمان های سیزنی که میرفتم تو بازار بساط می‌کردم، اول به حجدارا روابط خوب میدادم، حاجی کمک میدادم، بار خالی می‌کردم، بار می‌زدم تا اون اجازه بدن کنار حجرشون من بساط کنم. یا گفتم نکنه مردم بد نیستن، من بدم، اومدم توی روستایی یه کاری جدیدی راه انداختم مردم ندیدم. بعد تحقیق کرده بودم دیدم اون که زنجیرام زده خاری داره، بیوه و قالیبافی میکنه. اونم که چوب زده بود مادرش بهترین نون تنوری درست میکنه. من نه آدمی بودم که خیر باشم، نه کارآفرینی میفهمیدم چیه، نه میدونستم فرصت سازی چیه. به خاطری که کتک نخورم رفتم در خونه های اینا به اون گفتم میخوای تو قالیبافی شعر بخونی، خارجی ها بیان 1 دقیقه یا 10 دقیقه خوند یه شعری بخونه قالیباف، به تو پول 4 تا عمله من میدم. گفت خدا بابات بیامرزه. با نون پزم همینجوری شد. گفتم 2 تا 3 تا نون بپز، پول 3 تا 4 تا عمله بهت میدم. گفتم از این درآمد گیرام یا نصفشو میدم مردم حداقل شاید دیگه کتک نخورم. و بدونی که بخوام، من که همیشه دنبال بودم که فرصت بعد به وجود بیاد، فهمیدم که فرصت ساختنیه. قالیبافی نون پزی شد جاذبه. پولی که میدادن 10 برابرش به خودم برمیگشت. مردم دیگه اذیتمون نکردن. یعنی یه روز میادم یه خونه ماست خریدم، یه روز خونه پنیر میگرفتم، مینوشتیم. مثلا ماست یه خونه بهتر بود، خوشمزه‌تر بود، ماست خونه بدتر بود. او بدتر رو هم میخریدیم. سعی کردیم پولمون رو تقسیم کنیم تو روستا. و خود به خود مردم روستا آروم شد به ما. و ما دیگه نرفتیم. و من یاد گرفتم که بعضی وقتا آدم بعد تو مشکلات به جایی که زود تصمیم بگیره بشینه فکر کنه. و فکر اون شب ما رو نجات داد و بیزینس منو. و من بعدها فهمیدم که قالیبافی فرصت ساختنیه، خودباوری است. تا اینکه حدوداً 600 تا توریست اومد خونمون. فکر کنم 3 سال گذشت. اسمم نوشت تو روزنامه‌ها، یه جوونه بی سواد، بی سرمایه، با ایده پردازی یه کاری کرده توی روستا که توریست میرن و اقتصاد خودش تغییر کرده. رئیس جمهور منو میخواد روز روستا به عنوان کارآفرین برتر روستا به من هدیه بده. ما اومدیم دیدیم آقا بخوان 17 سکه خواستن بهمون بدن. آقا دویدیم میکروفون گرفتیم، آقا ما سکه نمیخوام، اگه میخوای کمکم کنی منو بفرست آلمان. من دلم میخوام آلمان ببینم، تو روستام خیلیش آلمانی بودن، حتی چیکار بعد بکنم که تو روستا موفق تر بشم. موقع رفتم نشستم رئیس جمهور قبول کرد، دستور داد که منو بفرست از طریق دولت میرسونه من رایگان بفرستن آلمان. یه گردشگری بود برام آی تی بی برلین بود، برام من غرفه رایگان دادن که برام یه غرفه بزنم. امکاناتم در اختیارم گذاشتن، تست و چیا کمکم دادن، بروشور بزنم از روستا و اطلاعاتم برام. خوب شد. وقتی رفتم نشستم یه رفیقی داشتم گفت چقدر تو دیوونه‌ای، 17 سکه و 2 بار میرفتی آلمان. من اون موقع اصلا با پولم فکر نمی‌کردم، این به فرایند پولسازی فکر می‌کردم. و ما رفتیم آلمان. حالا تو آلمان چی یاد گرفتم؟ اولین چیزی که تو آلمان یاد گرفتم احترام گذاشتن حقوق دیگران. دومین چیزی که تو آلمان دیدم همون توالتاشون خیلی لوکس بود. فهمیدم
که همون توالت تمیز لازم بره گردشگری. برنامه یاد گرفتم، تایم. قبل از برم آلمان یه شو 8 شام میدادم، یه شو 7، یه شو 11. نبود اصلا، نمیفهم. صبح هر وقت دلمون خواست صبحونی میدادیم. دیدم تایم دارن، چه تایم بریکفاست داده میشه، چه تایم برنامه و تایم. لذت بردم. بعد شو تو هتل هم بودم، خب از دریچه هتل دیدم وای اونورو بساده بزنه و بکوب و شاد و دکه و چیکار. خب منم دستفروش بودم، عاشق بودم. اومدم از هتل برم دستفروشی‌ها رو ببینم که دکی که بساط کردن چه جوریان. 4 راه بود. حالا برای منی که بی قانون بودم، هیچ وقت ما تو شیراز لامپ داشتیم، نمی‌فهمیدیم لامپ زرد چیه، سبز چیه، قرمز چیه. میرفتیم همینجوری می‌زدیم راه رد می‌شدیم. اونجا آدمک بود. آقا 7 10 تا آلمانی وایساده بودن. هر چی نگاه کردم یکیشون پاور دارن، من بدوم هیچکی کار نکرد. و منم برای اولین بار تو عمرم به قانون احترام گذاشتم و استوب کردم. بعد لذت بردم. خیلی فکر کردم. بعداً فهمیدم که احترام گذاشتن به قانونم خوبه. نظم، انضباط و زندگیمو برای مبنای قانون بزرگ ساختم و هنوز که هنوزه به قانونم احترام میذارم. و یه چیز دیگه که تو آلمان بریم اتفاق عجیبی افتاد. من هامبورگ، کل، برلین، 3 شهر دولت ایران من برد. 3 شهر من 3 تور گاید داشتم. زبون انگلیسی موقع هنوز بلد نبودم، آلمانی بلد نبودم. یکی از لیدرامون خندید، قلبش نخندید. مثل از وقت دیدی شما مثلا میری در یه مغازه، از صاحب مغازه بدتون میاد بدونی که چیزی ازش دیده بشه، یه وقت از حسیش بدتون میاد. من بدم اومد که یه آدم خوبی نیست. یه لیدر دیگه داشتم، این میخنده، چیش دنبال چی بود؟ میشه انعام، یعنی به پول، یعنی خندش بره پول بود، مثلا مول بود، خوشم نیامد. وای یه لیدر داشتم، این خندید، قلب خندید، آدم خوبی بود. حس کردم آدم خوبیه. خدایا من که جرمنی بلد نیستم چجوری فهمیدم این لیدر اینقدر خوبه؟ و بعد به بزرگترین، شاید 4-5 ساعت فکر کردم، به بزرگترین سرمایه رایگان خدا روی زمین پی بردم برای نجات هر بیزینس: داشتن انرژی مثبت. انرژیش مثبت بوده، اصلا انرژی منفی نداشته. و من ادویکیشن شدم، آموزش دیدم، اومدم به خانواده‌ام گفتم انرژی مثبت، تمام قصه ها باید بره کنار، فقط باید به مهمونمون فکر کنیم. این همه چی بد اینجاست، همه چی عالیه. و این حس رو باید انتقال بدیم، چون من تو آلمان فهمیدم زبونشون اونا. و این خیلی برای زندگی من خوب بود. و من برگشتم، نظم و انضباط چارچوب کارم شد، غذا، تمیز بودن. خب تو هم بعدها تو هم گروهایی که میبدن، تو خونه‌ای که میرفتیم قالیبافی یه خیاره کاشته بود. خب من نمیفهمیدم، من میرفتم تو شهر میوه زیبا. دیدی وقتی میریم میوه انتخاب کنیم، یه میوه یه ذره خال زده سری میذاریمش کنار. خب من اینجوری بودم، خیار خوشگل، گرجه خوشگل، سیب خوشگل. آقا میرفتیم خونه ای زن قالیبافو، مثلا قالیبافی نگاه کنن، ای تو کود محلی یه باغچه کوچیکی یه چند خیار کاشته بود. آقا خیار اینجوری کج اینا میکندن، این بو میکرد میداد، او بو میکرد. یا خدا، آب اینجور میخوردن. یه بار، 2 بار، 3 بار. بعد دیگه پررو شدم، از لیدر پرسیدم چرا اینا این کار میکنن؟ گفت آقا اینا به این میگن ارگانیک، نچرال. تو کشور اروپا این میوه عزیزتر و گرونتره و اینا آرزو دارن این میوه رو بخورن. گفتم والا ما بهش میگیم خودمون هیچ کم نمیخره. گفتم خب برای من خب بهتره، چون من همیشه تصمیم میگرفتم، مدیریت برنامه داشتم و هزینه‌ها، دیدم چیز خودمونی جاگزین کنم بهتره. ببین ناخواسته خدمات شهری رفت کنار، خدمات محلی روستا اومد تو کار. ارگانیک. بابا من 6 یا 8 ماه بعد منو بردن مثلا سوئیس، جایزه دادن بهترین مثلا ارائه دهنده ارگانیک در کشور ایران. یه جایزه بزرگی بردم. مثلا اون جایزه اولم 500,000 نیم میلیون یورو بود. اولین جایزه که رو ارگانیک بردم 500,000. یه اتفاق بزرگ اینجا برای من میفته. از شهردار بنین که خواست به من جایزه بده که بهترین غرفه جان شدم، گفت چی میخوای؟ گفتم والا من از ده اومدم، یه چیزی مردم ده همه فشارخونی ان، گفته دستگاه فشارخون بیار، من پول ندارم برام بخرم، اگه میخوای بدی بابا فشارخون بده. گفت چند نفرن؟ حالا ما یه 100 تو بودن، گفتیم 150 تا که 50 تا فامیلمون خودمون آوردیم قاطیش. این بنده خدا گفت 150 دستگاه فشارخون کیفیت خوب برای ایشون داده بشه، هزینه شهرداری. دومین کار گفتم والا من یه روستا کار گردشگری میکنم، دلم میخواد یه ده گردشگری شما رو ببینم.
که چی کار کردی که برای هم کارا تو دیگه خودم بکنم. من به خرج شهردار برلین رفتم یه روستای گردشگری.